دوستان به کانال آرمسید تراولز خیلی خوش اومدین. امروز با یه ویدیو جدید دیگه مهمون خونه هاتون هستیم. امروز با هم دیگه داریم میریم به شهر استانبول در کشور ترکیه. تا الان اگه کانال آرمسید تراولز رو سابسکرایب نکردین لطفا سابسکرایب بکنید و با دوستاتون به اشتراک بذارین. خب استانبول مقصدیه که میتونه نیاز و توقع بسیاری از مردم رو برآورده بکنه. فرقی نمیکنه که کدام فصل و با چه بودجه‌ای برای سفرتون رو انتخاب کردین، چرا که اینجا هر روز سال جذابیت‌های خاص خودشو داره. شهر استانبول بزرگترین و پرجمعیت ترین شهر ترکیه است. این شهر تاریخی پایتخت امپراتوری سه دوره مهم تاریخی ترکیه یعنی روم، بیزانس و عثمانی بوده که بعدها از این لقب بازنشسته شد و لقب پایتخت کشور رو به آنکارا سپرد. اینطوری که دارین توی ویدیو میبینین اومدیم به سطح شهر. الان اینجا قسمت محله بشیکتاش هستش و توی کوچه پس کوچه هاش پیاده روی میکنیم و مغازه‌های مختلف رو بهتون نشون میدیم و روی ویدیو هم بهتون توضیحاتی در مورد شهر استانبول رو میدم. استانبول تنها شهریه که در دو قاره گسترش پیدا کرده. بخشی از اون در قاره آسیا و بخش دیگرش هم در قاره اروپاست. به همین دلیل گفته میشه که در منطقه اوراسیا قرار گرفته. دو بخش آسیایی و اروپایی استانبول از طریق تنگه‌ای به نام تنگه بوسفور به یکدیگه متصل شدند. این شهر سومین کلانشهر خاورمیانه و بزرگترین کلانشهر اروپاست. اگه به شهر استانبول اومدین حتما کشتی بگیرین و به طرف تنگه بوسفور برین و زیبایی‌های اونجا رو تماشا بکنین. الان اینجا داریم به طرف رستوران معروف باروتان پلاوچیسی میریم. توی استانبول این رستوران خیلی معروفه و شعبات مختلفی داره. کارمنداش هم دقیقاً مثل خود صاحب رستوران که توی عکس دارین میبینین سیبیلاشون رو به طرف بالا مثل سالوادور دالی درست کردن. غذاهای خیلی خونگی مانند و خوشمزه‌ای دارن که غذای معروف اینجا برنج با نخودی که روشو مرغ میریزن یا خورشتای مختلفی که اونجا توی مغازشون هست، هر کدومو بخواید میتونین روش بریزین و معمولا خودشون این برنج و نخودو با مرغ میخورن که بهتون توی عکس‌ها و ویدیو هم نشون خواهیم داد. حالا میریم یه قسمت از این رستوران و ویدیوهاشو ببینیم. اون یه شعبهش بود. الان به این طرف خیابون که میان یه شعبه دیگه هستش و ما یه شعبه دیگه شو توی قسمت شیشلی که مثلا قسمت بالای شهر ترکیه حساب میشه اونجا رفته بودیم شعبهشو و اونجا غذا خوردیم. توی عکس همون آقایی هستن که صاحب این رستوران هستن. باروتانه پیلاوچیسی، اینم برنج و نخود معروف هستش. اینم همون رستورانی که در محله شیشلی ما رفتیم. داخل رستورانه برنج و نخود و مرغ هستش و با اون سوپ سیرابیشون گرفته بودیم. اینم حتما بگیرین امتحان کنین، توی استانبول خیلی خوشمزه است سوپ سیرابی. الان دوباره تو همین محله بشیکتاش هستیم و توی کوچه پس کوچه ها داریم میریم و بهتون نشون میدیم. مردم استانبول اکثرا ترک هستند و به زبان رسمی کشور یعنی ترکی صحبت میکنند. اکثر مردم این شهر مسلمانان و دارای مذهب سنی هستند. البته تعداد کمی از مسیحیان ارامنه هم هنوز در این شهر زندگی میکنند. در مورد وسایل عمومی در استانبول هم باید بگیم که اگه قرار باشه در سفرتون یه استانبول گردی درست و حسابی رو تجربه بکنی بهتره که با وسایل حمل و نقل عمومی مانند اتوبوس، تاکسی، انواع قایق یا تراموا رو استفاده بکنی.
استانبول که میاین حتما خورد و خوراک‌های مختلفشون رو امتحان بکنین. شماره یکش که میوه هاش هستن، میوه هاش خیلی طعم خوشمزه و خوبی داره. الان همینجا که داریم میبینین انار، سیب، موز، پرتقال، نارنگی، گوجه سبز، توت فرنگی های خیلی خوشمزه، شاه توت های خیلی خوشمزه دارن که ما الان از اینجا گوجه سبز و شاتوتشون رو گرفتیم و بردیم هتل و شب میل کردیم و خیلی هم خوشمزه بود، هم گوجه سبزاشون هم شاتوتاشون. مارچوبه دارن، ریواس دارن، شلیل. توت فرنگی هاشون مزه بهشتی میده، شیرین و خوشمزه هستش. چون هم آقای فروشنده هستن تشریف آوردن و ما ازشون گوجه سبز و شاتوت گرفتیم. خب میوه‌مون رو که خریدیم و الان داریم میریم که دوباره کوچه پس کوچه های بشیکتاش رو بهتون نشون بدیم. بشیکتاش پر از رستوران ها و مغازه های مختلفه. صدف دارن، دونر کباب هستش، کوکورچ هستش که همون روده، ساندویچ های روده است، خیلی خوشمزه است. میتونین از هر مغازه‌ای که میبینین امتحان کنین و همشون هم خوشمزه و عالی هستن. دونر کبابای خیلی زیادی هستن. الان از اینجا که داریم میریم به یکی از دونر کبابی های معروف که ما اونجا هر دفعه که به ترکیه میریم اونجا دونر کباباش رو میخوریم. الان بهتون نشون میدیم که توی همین محله بشیکتاش هستش. همین دست راستتون که داریم میبینین معمولا صف خیلی طولانی وجود داره، ولی بعضی وقتا که زود برسیم مثل الان زیاد صف نیستش. اسمش هم تاریخی کارادنیز دونر 1973. از سال 1973 این تاریخی کارادنیز دونر کباب اینجا هستش. ما اینجا هر سال که بریم ترکیه دونر کباب میخوریم. حتما اومدین محله بشیکتاش به این دونر کبابی سر بزنین. خب دوباره میریم کوچه پس کوچه های بشیکتاش رو با هم تماشا میکنیم. همونطور که داریم کوچه پس کوچه ها رو با هم تماشا میکنیم یه سری توضیحات هم دوباره در مورد استانبول بهتون بدم. الان در مورد غذاهای استانبول و خورد و خوراکش میخوام صحبت کنم. بدون شک همه سر این موضوع با هم میتونیم به توافق برسیم که خورد و خوراک بخش مهمی از سفره. شکمگردی در استانبول یکی از تفریحات هیجان انگیز برای همه خواهد بود. کمتر کسی پیدا میشه که به این شهر سفر کرده باشه و از غذاهای ترکی در استانبول تعریف و تمجید نکنه. یکی از غذاهای معروفش که همون دونر کباب بود که بهتون نشون دادم که از هم گوشت داره، هم مرغ و لای نون لواش و بعضی وقتم لای نونهای پیتا مانند میذارن و روشو سبزیجات و چیزای مختلف میریزن و خیلی هم خوشمزه است که حتما اینو امتحان بکنیم. یکی دیگه از غذاهای خوشمزه ترکیه لامعجون یا پیتزای ترکیه.
یکی از غذاهای خوشمزه‌ایه که میتونین در استانبول امتحان بکنین. این غذا در واقع یک خمیر نازک و ترده که با گوشت چرخ کرده و چاشنی‌های مختلف و جعفریه که همراه با لیموی تازه سرو میشه. پیده هم یکی از غذاهای ترکیه که از نظر ظاهری شباهت زیادی به پیتزا داره که به شکل قایقی یا بیضی شکل هستش که روی اون مخلوطی از گوشت چرخ کرده، اسفناج، سوجوک، پنیر و سبزیجات مختلف قرار میگیره. اسکندر کباب هم بهترین گزینه برای طرفداران غذای گوشتی و کباب دوستاست که همین گوشتی که دارین میبینین دونر کبابو میریزن، زیرش نونه، روش دونر کبابو میریزن و با ماست و روغن و ادویه‌های به خصوص اونو تزیینش میکنن و میل میکنین. اینم سیمیت مخصوص ترکیه است که اومدین حتما توی خیابونا و کوچه پس کوچه همه جا دارن میفروشن. اینم بگیرین که روش هم کنجد فراوون داره و خیلی خوشمزه است. اینم حتما امتحان بکنین. بورک هم یکی از غذاهای معمولی و حتی خیابونی استانبوله که به عنوان میان وعده و یا حتی صبحانه هم خورده میشه. بورک خمیرهای نازکی هستش که لابلای اون اسفناج و پنیر گذاشته میشه و خیلی خوشمزه هستش. کوفته یکی از غذاهای معروف دیگه ترکیه است که به قول خودشون میگن کفته. کفته ترکی بخش جدایی ناپذیر از فرهنگ ترکیه. علاوه بر این موارد غذاهای معروف و مختلف ترکیه دیگه‌ای مانند دلمه، شیش کباب، ایمام مایلدی، مانتی، سیب زمینی شکمپو رو میتوان اشاره کرد. اینم شیرینی هاشون، نوناشون، چمدونم میتونین از اونجا بخرین، قیمتاشون هم مناسبه. اینجا دیگه کم کم داریم پیاده روی میکنیم از محله بشیکتاش به طرف محله شیشلی. خیلی راه طولانی بودش ولی خواستیم پیاده روی بکنیم که هم پیاده روی کرده باشیم، هم غذامون رو هضم کرده باشیم و هم کوچه پس کوچه ها رو به شما نشون بدیم. کم کم داریم میریم به طرف محله شیشلی. برمیگردیم به طرف هتلمون. اینم دوباره سیمیت هستش، صبحونه. اینم قهوه ترک که هر جا که دلتون بخواد میتونین بشینین و یه قهوه ترکی بخورین و استراحت بکنین. یک همین مغازه‌ایه که میخوام بهتون بگم. حالا نه این مغازه، خیلی از مغازه مختلف دیگه هم هستش که ترشی فروشی هن. هر جا توی استانبول ترشی فروشی میبینین حتما داخلش بشین. میتونین ازشون بخواین که یه لیوان بهتون ترشی بده، آب ترشی میریزه و هرچی که خودتون از اینجا ببینین ترشی هاشونو واقعا خوشمزه است. آبشو میریزه توی لیوان و هرچی که خودتون بخواد توی لیوان براتون میریزه و میده و میتونین میل بکنین. خودشون میگن واسه گوارش و واسه هضم غذا خیلی خوبه و حتی برای لاغری. با مغازه ترشی فروشیشون اینا مشهور هستن. ببینین برای ما این دوتا لیوان رو ریختن، آب ترشی و ترشی توش ریختن. حالا قسمتی از مغازه رو بهتون نشون دارم میدم.
اینی که ما رفتیم تو محله بشیکتاش هستش، ولی تو مناطق مختلف شهر هم، حتی تو قسمت خیابون تقسیم، خیابون کاراکوی، طرف کادیکوی آسیایی اگه برین، هر قسمتی که باشین از این مغازه های ترشی فروشیشون رو میتونین ببینین. اینم همون ترشیه که ما گرفتیم ازشون. این برج گالاتا هستش، حتما اینجا هم برین نگاه کنین. خیابون تقسیم با اون تراموای معروفش. اینم کباباشون هست، اسکندر کباب هستش. و این هم خیابون تقسیم. حتما به خیابون تقسیم هم بیاین. یه خیابون طولانی و با مغازه ها و رستوران های مختلف که میتونین اینجا هم بگردین و پیاده روی بکنین، مغازه ها رو تماشا بکنین و اگه خواستین توی رستوران ها یا کافه ها بشینین و چیزی میل بکنین. الان با هم دیگه توی خیابون استانبول و خیابون استقلال میگردیم و تماشا میکنیم. این دوباره دونر کباباشون هستش. الان اینجا داریم نزدیک میشیم به یکی از معروف ترین باقلوا فروشی های شهر استانبول به اسم حافظ مصطفی. حافظ مصطفی از سال 1864 افتتاح شده که شعبه های خیلی فراوانی داره. میتونم بگم بیشتر از 10 تا شعبه توی استانبول میتونین از این حافظ مصطفی پیدا کنین. میتونین بشینین اونجا قهوه یا چای میل کنین و از باقلواهاشون امتحان بکنین. حتی میتونین سوغاتی بخرین یا برای خودتون خریداری بکنین و به خونه هاتون بیارین. واقعا میتونم بگم که شماره 1 هستش توی کل استانبول. حافظ مصطفی معروف ترین باقلوا فروشی. استانبول شهر دسرها و شیرینی‌های خوشمزه است که به سادگی نمیتوان از کنارشون گذشت. از جمله معروف‌ترین شیرینی‌های این شهر باید به انواع باقلوا، کادایف، روانی، شکرپاره، لوکوم، قرابیه، کازاندیبی اشاره بکنیم. بعد از هر گردشی هم در استانبول عجیب یه فنجون قهوه ترک میچسبه. حتما هر جا که خسته شدید یه گوشه‌ای بشینین، یه باقلوایی شیرینی اوردر بکنین، با قهوه نوش جان بکنین و خستگیتون رو برطرف بکنین. دوباره با هم دیگه خیابون استقلال رو بهتون نشون میدیم و تماشا میکنیم.
این هم یه شعبه دیگه حافظ مصطفی هستش. 2-3 تا شعبه باقلوا فروشی حافظ مصطفی تو خود خیابون استقلال وجود داره. از این رستوران های کوچولو مثل غذاهای خونگی خیلی زیاد مشاهده میکنیم. غذاهاشون هم همشون خوشمزه هستش. میتونین برین امتحان بکنین. اینم بستنی معروف ترکیه استانبول. اینجا کم کم به انتهای خیابون استقلال میرسیم. به میدون تقسیم رسیدیم اینجا تقریبا. این ساختمان‌ها و هتل‌های مختلف در میدون تقسیمه. از این هم زیاد میبینین توی استانبول. بلال و بلوط میفروشن. بلال آبپز یا بلال کباب شده با بلوط های کباب شده. حتما اینا رو هم بگین چون از این سنک های معروف ترکیه است که باید حتما اینا رو امتحان بکنین توی ترکیه. این هم میدون تقسیم هستش همونطور که دارین میبینین اون وسط. استانبول به عنوان بزرگترین شهر ترکیه و قطب اصلی سفرهای بین المللیه. 3 فرودگاه داره که مسافران میتونن برای سفرهای داخلی و بین المللی خودشون از این فرودگاه ها استفاده بکنن. جا همینطور که داریم میبینین بلالا هستش، بلال کبابی و بلال آبپز داره. اون طرف هم بلوط ها هستش. اینجا ازشون ما بلال کبابی گرفتیم، امتحان کردیم. معمولا بلالا رو تقریبا نیم پز میکنن حاضر، بعد میذاره اونجا روی بالای زیر زغال بالا میذاره که اونو گرم میکنه و بهتون میده که بخورید. اون طرف هم بلوطا هستش همونطور که داریم میبینید. بلالا دونه 50 لیره. اینم بلوطه. اینم بلال آبپز. هر کدوم که دوست داشته باشین کبابی یا آبپز رو میتونین بگیرین. روشم براتون نمک میریزه. نمک‌های مختلفی که براتون گرفتم. اینم جا کباب هستش که به این صورت رو سیخ‌های کوچولو میکشن. به این صورت دوباره یه ورش کباب میکنه و براتون با توی بشقاب میذاره. به این صورت با سالات و سسای مخصوص و اینا بیارن که معروف ترین شاهزاده هسته. شاهزاده جا کباب. این هم عکس‌های مختلف بازارهای سنتی که رفتیم مثل گرند بازار و بازار مصری ها رو عکس‌ها رو براتون اینجا گذاشتیم. ویدیوهاش هم لابلاد براتون میذاریم. اینجا هنوز بازم خیابون تقسیم هستش. یه روز دیگه برگشتیم یه ویدیو دیگه گرفتیم و به تماشای خیابون استقلال با هم دیگه میپردازیم.
توی خیابون استقلال که پیاده روی میکنین توی کوچه پس کوچه هاشو حتما توی این علی های نازک رو برین، چون رستوران ها و کافه های مختلفی هست که میخواین چای یا قهوه بخورین یا میخواین غذاهای مختلف بخورین، میتونین بشینین و یه چیزی میل بکنین. دونر دارن، غذای مختلف دارن، غذاهای دریایی دارن و ماهی دارن. هر چیزی که دلتون بخواد میتونین بشینین و اونجا نوش جان بکنین. دیدم تو خیابون استقلال ما داشتیم پیاده روی میکردیم، نمیدونم یه اتفاقی افتاده بود که همونطور که داریم میبینین ماشین پلیس و آمبولانس و اینا اومده بود و داشتن راهو میبستن. دوباره یکی از عکسای حافظ مصطفی. رفته بودیم قهوه خوردیم اونجا. چند باری ما اونجا رفتیم، هر دفعه که بریم استانبول چند باری رو به این حافظ مصطفی سر میزنیم، چون هم باقلواهاشون تازه و خوشمزه است، هم یه استراحت کوتاهی انجام میدیم. از این قطار تراموا هم توی خیابون استقلال همونطور ریلا رو زمین داریم میبینین، حتما سوار بشین، لذت میده. توی خیابون استانبول این قطار رو سوار میشین. همونطور که داریم میبینید هر جای شهر که پیاده روی بکنی از این بلال فروشی ها، بلوط فروشی ها، سیمیت فروشی ها، جای مختلف شهر میبینین. همشون هم تازه هستن، همشون هم خوشمزه هستن. از هر کدوم که بخواید میتونین بگین امتحان بکنین. حتما به استانبول اومدین ازشون امتحان بکنین.
حالا اینجا داریم دوباره توی خیابون استقلال پیاده روی می‌کنیم. کوچه پس کوچه ها رو و مغازه رو داریم بهتون نشون میدیم. ولی یکم میخوام در مورد بازارهای سنتی بگم که بعداً توی ویدیو هم بهتون نشون میدیم. اینجا باید بگم که حتما به بازارهای سنتی استانبول هم سری بزنیم. بازارهای سنتی استانبول تجارت در دل تاریخ هستش. هر توریستی که به استانبول میاد حتما یه بارم که شده باید بازارهای سنتی استانبول رو ببینه. بازار سنتی نمادی از فرهنگ و تجارت هر شهریه. دو تا از بازارهای معروف سنتی و تاریخی استانبول، یکی گرند بازار و دیگری بازار ادویه ها یا بازار مصری ها هستش. اینجا هنوز تو خیابون استقلال هستیم. این هم یکی از غذاهای معروف و یعنی غذای خیابونی معروف ترکیه محسوب میشه. سیب زمینی رو که دارین در سمت چپ میبینی سیب زمینی شکمپره. این سیب زمینی رو مثل آبپز یا کبابی میکنن و داخلش رو از این خوراکیایی که دارین اینجا میبینی هر کدوم که دلتون بخواد توش میریزن و بهتون میدن و میتونین بخورین. یکی از غذاهای خیابونی خوشمزه ترکیه است. تو این علی که ما اومدیم همیشه اینجا رو میشناسیم، میرم اینجا میشینیم و قهوه میخوریم، قهوه ترک. همون بالا جای نشستن داره، همینجا کنار دیوارا صندلی ها و میزای کوچولو رو چیدن و میتونین بشینین و یه قهوه‌ای بخورین و استراحتی بکنین. این عکسای دیگه ای که جای مختلف شهر رفتیم قهوه و چایی و غذا خوردیم و عکساشو براتون گذاشتیم.
حالا اینجا ماشین گرفتیم، داریم میریم به طرف قسمت دیگه شهر که قسمت بهش میشه گفت عیون نشین به اسم ببک. قسمت ببک یکی از قسمت های عیون نشین و خیلی قشنگ شهر هستش. رستوران های دریایی و غذای دریایی دارن و رستوران های خیلی خوب پیدا میشه اونجا و بیشتر نزدیک به تنگه بوسفور هستی، به خاطر همین بیشتر رفتیم اونجا که تنگه بوسفور رو اون قسمت اروپایی و آسیایی که به هم متصل میشن و بهتون نشون بدیم که با اون پلی که به هم دیگه متصل میشن. الان تو راه ببک هستیم، طرف شهر ببک میریم. شهر که نیست، یعنی قسمت دیگه از شهر استانبوله. اینجاست، اینجا قسمت ببک هستش. اینم تنگه بوسفور، ویدیوش هم بهتون نشون میدیم. اینجا هم یه قصر زیبایی هستش که در سمت چپه، تا سمت راست هم تنگه بوسفوره. اینجا هم همینطور که داریم میبینیم وایسادن دارن ماهیگیری میکنن. این خانم ماهیگیری کرده بود، یه ستاره دریایی هم گرفته بود که توی ویدیو عکس به ما نشون داد. اینم تو قسمت ببک داریم پیاده روی میکنیم از کنار تنگه و به طرف پل معروف بوسفور میریم که قسمت آسیایی و اروپایی رو به هم متصل میکنه. با هم دیگه تماشا میکنیم. حالا اینجا چون کنار دریا و آب هستیم بهتون بگم که حتما یادتون باشه که وقتی به استانبول هم میرین به سواحل زیبای دریای سیاه هم سری بزنید. سواحلی مانند ساحل سوما، ساحل بورچ، ساحل سولار و خیلی از سواحل دیگه که میتونین برین و اونجا از کنار دریا لذت ببرین. اینجا اکثر کشتی ها و این خصوصی هستن که مردم کشتی هاشون رو اینجا پارک کردن، هر موقع میخوان برمیدارن و میرن گردشی میکنن، یا بعضی هاشون هم میشه رزرو کرد یا اجاره کرد و رفت توی قسمت تنگه بوسفور گشتی زد. بعضی هاشون هم مسافربریه، بعضی هاشون خصوصیه. خیلی جای خوبیه برای پیاده روی و لذت بردن از هوای استانبول.
ببینید با یه چوب ماهیگیری چند تا ماهی گرفتن. از این ماهی های کوچولو تو استانبول خیلی استفاده میکنن و مردم میخورن و واقعا هم خوشمزه هستش. اگه رستورانی رفتین که از این ماهی ها داشتش حتما امتحان بکنین، واقعا خوشمزه. این همون خانومیه که ستاره دریایی گرفته بود و به همون نشون داد و عکسشو بهتون نشون دادیم. ببینید ستاره دریاییه خانوم گرفتن. جمع عکسایی هستش که از تنگه بوسفور بود و اون پل معروف که قسمت آسیایی و اروپایی رو به هم وصل کرده. اینم دونر کباب هستش با نون مخصوص. اینجا همون جایی که ما رفتیم، کار دنیز دونر. دوباره اومدیم به طرف همین تنگه بوسفور، داریم کم کم میریم. اونم پل معروفیه که قسمت آسیایی و قسمت اروپایی رو به همدیگه متصل کرده. این قسمت چپ هم یکی از قصرهای معروف تو ترکیه استانبول هستش که خواستی میتونین بریم بلیط رو تهیه بکنین و برین داخلش رو تماشا بکنین. نزدیک تنگه بوسفور. اون کشتی هم که توی آب میبینی از اون کشتی تفریحیه که میتونین بلیط بخرین و بیاین شما رو به قسمت همین تنگه بوسفور میاره و جای دیدنیش رو به شما نشون میده و توضیحاتی میدن بهتون. قسمت آسیایی اونور، اینجام که ما هستیم قسمت اروپایی هستش.
اونجا قسمت آسیاییه و این طرف قسمت اروپایی. هم رستورانایی هستش که کنار تنگه بوسفوره، یکم گرون هستن نسبت به رستوران هایی که سطح شهر و قسمت استقلال و کاریکوی و کاداکوی و اینا هستش. یکم قیمت هاشون نسبت به اونجا بالاتره، ولی خب میشه که رفت نشست و چیزی اونجا میل کرد. غذای دریایی خیلی خوبی دارن، میتونین بشینین قهوه بخورین و هم منظره رو تماشا بکنین، هم یه قهوه نوش جان بکنین و استراحتی کرده باشین. اینجور که میبینیم ما اینجا نشستیم، ویو از این طرف داریم به منظره نشون میده از داخل رستوران. نشستیم و قهوه خوردیم، یه استراحتی کردیم تا ادامه راه و دوباره ادامه دادیم. اینم از قسمت شهر، یه دیگه قسمت شهر به اسم ببک. اینجا هم که قسمت بالات، عکسای مختلفی از قسمت بالات شهر گرفتیم که ساختمان‌های رنگی داره. حالا اومدیم به طرف قسمت دیگه شهر به اسم که قسمت قدیمی شهر، اکثر مردم هم اونجا رو میشناسن به اسم فاتیح. اینجا هم دوباره یه میوه فروشیه که ازشون باز میوه گرفتیم و ازشون خواستیم که برامون آب انار بگیره، آب انار تازه. واقعا هم آب انارشون خوشمزه بود. بازم اینجا گوجه سبز دارن، توت فرنگی های خوشمزه، گیلاس، شاتوت، شلیل، آووکادو دارن، موز. کیلویی 50 لیر شلیلشونه، 70 لیر گوجه سبزشونه، نارنگی دارن، اینم آب انارشون که ما گرفتیم. الان بعد از اینجا داریم توی کوچه پس کوچه های قدیمی شهر محله فاتیح پیاده روی خواهیم کرد و بهتون کوچه پس کوچه ها و مغازه ها و رستوران ها و جای دیدنیشو بهتون نشون میدیم. و بعد هم به طرف گرند بازار و بازار ادویه ها و اینا میریم و اونا رو هم دوباره بهتون نشون میدیم. پس با ما باشیم. اینجا هم چاقو فروشیه، انواع چاقوها رو دارن. که یکی از اون چاقوهای پایین و به اون بزرگا رو ما گرفتیم و با خودمون آوردیم. برای خورد کردن گوشت و سبزی و انواع چیزا میشه استفاده کرد. اینم نونواییه، بالا اکمک ها رو چیدن، نون اکمک، پایین سیمیتای تازه. محله قدیمی شهر به اسم فاتیح. الان داریم اینجا میریم به یکی از
رستوران های یعنی پیده فروشی های خیلی خیلی قدیمی شهر استانبول که 400 سال قدمت داره که طبقات بالا رو دیگه اصلا ازش استفاده نمی‌کنه، فقط همون طبقه پایینه. همینجا ببینین تاریخی لذیذ پیده فرینی، اینجا 400 سال قدمت داره. اجازه نمیدن داخل ویدیو بگیری، ولی ما یکم رفتیم داخلم ویدیو گرفتیم و عکس گرفتیم، ازشون اجازه گرفتیم، داخل خود آشپزخونه‌شون هم رفتیم که بعداً بهتون نشون میدیم. ببینین طبقات بالا رو الان استفاده ندارن، فقط پایین مردم میشینن. اینم پیدهشونه، 2 تا 4 تا پیده دارن، میتونه هر کدومون میخواین انتخاب بکنین، اوردر بکنین. فقط حواستون باشه اگه اوردر میکنین میخواین چند تا اوردر بدین، چون که طول میکشه، نیم ساعتی طول میکشه تا غذاشون حاضر بشه، چون خیلی شلوغه. الان اینجا داخل آشپزخونه میشیم. اول اجازه ندادن ویدیو بگیریم، ولی بعد خود آشپز اجازه دادن که میتونیم ازشون فیلم برداری بکنیم. روی زمین همونطور که داریم میبینیم پر خاکره هستش. از همین خاکره ها استفاده میکنن و فر رو از اون پایین روشن میکنن و پیده ها رو بالا میچینن و میپزن. « 400 سال اینجا قدمت داره که از پیده فروشی های قدیمی استانبول هستش. اینم ایا صوفیه، مسجد ایا صوفیه در 100 سال 150 سال پیش و الانش هستش. اینجا هم گرند بازار معروف، عکساشو میبینیم، بعدم ویدیوهاشون براتون میذارم. همونطور که گفتم گرند بازار یکی از بازارهای قدیمی و معروف استانبوله که حتما باید برین تماشا بکنین. اینم داخل گرند بازار رو بازار مصری ها رفتیم، ویدیو گرفتیم براتون، ادویه ها و چای ها و زعفران، اینا هم که عسل هستش. مرکز گرند بازار تا دلتون بخواد میتونید تنوع صنایع دستی ترکیه، پوشاک، کیف و کفش، طلا و نقره، قالی و قالیچه، عتیقجات رو ببینید. اینجا قرار بازاری سقف پوشیده با دالان‌های تو در تو در محله فاتی در انتظارتون باشه و میتونین در گوگل مپ هم به آسونی اینجا رو پیدا بکنین. چای های مختلف دارن، قهوه های مختلف دارن، میوه های خشک، ادویه، نم زعفرون، میوه های خشک، اینم کوکروچ هستش، از روده درست میشه، ساندویچ روده، واقعا خوشمزه است، حتما امتحان بکنیم. اینم گرند بازاره. بازارهای سنتی قدیمی استانبول که حتما اینجاها رو باید برین و ببینین از نزدیک. اگه به بازدید از بازارهای سنتی استانبول علاقه‌مندین یا به طعم و مزه غذاهای خودتون هم اهمیت میدید، حتما سری به بازار ادویه یا همون بازار مصری ها در استانبول بزنید. اینجا بوی ادویه ها بیهوشتون میکنه و رنگ چشم نوازشون دلتون رو میبره. آجیل، خشکبار، قهوه هم از دیگه اقلامی هستش که میتونین از این بازار برای خودتون خریداری بکنید. آدرسش هم در قسمت اروپایی فاتی رستم پاشا هستش. الان باز گوشه کنار گرند بازار و بازار ادویه ها رو با هم دیگه تماشا میکنیم. از گرند بازار و بازار مصری بیرون اومدیم.
کوچه پس کوچه ها رو با هم دیگه رد میشیم، میریم به یک قسمت دیگه که اینجا هستش. ایشون آقای علی اوستا چیکوفته هستش. چیکوفته از بلغور درست میشه، ایشون هستن. علی اوستا چیکوفته توی استانبول معروفه، حتما باید بیان اینجا چیکوفته هاشون رو بخوریم. بیشتر شو انجام میدن، مشتری جلب میکنن، ساندویچ ها رو درست میکنن، میتونین با نون بخوری یا توی کاهو بذارن و روش هم براتون رب انار میریزن. واقعا خوشمزه است. این با کاهوه و بعضیش هم عکس گرفتیم ازشون. دوباره باز اومدیم حافظ مصطفی، یه قسمت دیگه شهر رفتیم تو و باقلوا خوردیم با قهوه و چای. جای دیگه و بناهای دیگه هم که تو شهر استانبول وجود داره و میتونین ببینین، میتونم بهتون معرفی بکنم. کاخ توپکاپی استانبول، مسجد ایاصوفیه که توی عکس هم دیدین، مسجد سلطان احمد، برج گالاتا هم بودش که دیدین، مرکز خرید فروم استانبول، مرکز خرید طبقاتی هستش که میتونین برین خریداتون رو انجام بدین. کاخ دلمه باغچه در قسمت بشیکتاشه، اونم خیلی قشنگه و خیابون استقلال هم که بهتون نشون دادیم. باز باقلواهای معروف استانبول، اینم کنایف، اینم کاتمر، خمیر خیلی نازکه که همونطور که داری میبینی به چه صورت باز میشه، داخلش رو پر میکنن و میذارن که بپزه. داخلش رو با پودر پسته و شکر و یکم هم آب قند توش میریزه و پنیر رو بسته بندی میکنن و میذارن که بپزه. واقعا خوشمزه است. اینم حتما امتحان بکنیم. اینم باز بلوطای معروف استانبول. اینجا بلوط گرفتیم ازشون. در استانبول به این صورته، هر گوشه که پیاده روی میکنی یه چیزی چشتون میبینه و دلتون میخواد. کمی که از هتلاشه که دوتا مجسمه رو دیدیم، ویدیو گرفتیم. باز دوباره کنارش یه باقلوا فروشی دیگه ایه. اینجا محله امینولو هستش. کم کم داریم به کنار آب هستش، کنار دریا. محله امینولو از اینجاست که معمولا کشتی ها رو سوار میشن یا میرن طرف قسمت آسیایی یا میرن تورای بوسفور رو میگیرن و تنگه بوسفور رو میرن تماشا میکنن. کشتی هایی که داریم میبینین همونایی هستن که میتونین سوار بشین. محله امینولو. باز اینجا هم ماهی فروشی ها رو داره، کشتی ماهی فروش ها. میتونین ساندویچ ماهی بخوریم، بلال، بلوط، خوراک‌های مختلف، آب میوه های تازه. باز اینجا میبینین وایسادن همه دارن ماهی میگیرن. اونم برج گالاتا در قسمت خیابون استقلال که بودیم، اون طرف بودیم اون موقع. اونم برج گالاتای معروف استانبول.
اینم کشتی تفریحی هستش. بلیطاشو میگیرین، سوار میشین، شما رو میبرن روی آب و میگردونن. این بورک هستش که اونجا بهتون وسطای فیلم گفتم. اینم لاه محجونه. برج گالاتا. جام دوباره ازشون از این آقا بلال گرفتیم، ولی این دفعه بلال آبپز گرفتیم. نمکم روشون ریختن. اینم که از قهوه فروشی هاشونه. صف خیلی طولانی هم جلوش بود. اینم گربه های شهر استانبول که همه جا هستن. عکس های مختلفی که جای مختلف رفتیم، چای خوردیم، غذا خوردیم، قهوه خوردیم، عکساشون رو براتون گذاشتیم. اینم کوفته‌چی حسین، یکی از کوفته فروشی های معروف استانبول هستش. اینم چراغای رنگی معروف ترکیه. برای تزیین میتونین استفاده بکنین ازشون. فنجونای قهوه. باز دوباره باقلوا فروشی های مختلف، خوراکی های مختلف. خب دوستان، تو این ویدیو تلاش کردیم هر آنچه که برای یه سفر بی کم و کاست به استانبول احتیاج دارین رو معرفی بکنیم. امیدواریم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. آخر ویدیو هم چند تا از ولاگای قدیمی که توی کانال ما وجود داره معرفی میکنیم که اونها رو هم لطفاً تماشا کنید که امیدوارم ازش خوشتون بیاد. کانال ما رو هم اگه تا الان سابسکرایب نکردین لطفاً سابسکرایب بکنین، با دوستاتون به اشتراک بذارین و ویدیو رو حتما لایک بکنین. کامنت هم یادتون نره، اگه سوالی از ما دارین حتما کامنت بذارین، به سوالاتون جواب میدیم. این هم همون رستوران باروتان پلاوچیسی تو قسمت شیشلی هستش که ما اینجا رفتیم. همون غذای معروف برنج و نخود و مرغ که بودش با اشکمبه که همون سوپ سیرابی میشه اینجا خوردیم. واقعا خوشمزه بود، کیفیتش هم عالیه. میتونین تشریف ببرید هر یکی از شعباتش که دوست دارین، تو بشیکتاش یا تو همین شیشلی. رو برنجتون میتونین از این خورشتایی که دارین میبینین هر کدومی که میخواین به جز مرغو میتونین بریزین، ولی ما مرغو انتخاب کردیم. سالات و ترشی هم دارن، هر کدومی که بخواین بهتون در کنار غذا میدن. نه مغازه‌شون هستش، عکساشونه که با آدم‌های معروف، آدم‌های معمولی که رفتن اونجا بودن باش عکس گرفتن، عکساشون رو زدن و خودش هم عکسای خودش هم همه جا هستش. همونطور که دارین میبینین در از خودش رو مقایسه میکنه با سالوادور دالی، چون سیبیلاشو دقیقا مثل سالوادور دالی درست کرده. تو این عکس که دارین میبینین سمت راست صاحب رستوران، سمت چپ سالوادور دالی نقاش معروف اسپانیایی. این عکسای مختلفی که با مردم و هنرپیشه‌های مختلف گرفته. خب
دوستان، ممنونم که به تماشای ویدیوی امروز ما نشستین. امیدوارم که از ویدیو امروز ما هم خوشتون اومده باشه. خیلی ممنون که امروز مهمون خونه هاتون بودیم و مواظب خودتون باشین تا یک ویدیو دیگه و یک سفر دیگه. خدا نگهدار.